این خودش مسئله که اگر تقیةً روزش قبل از مغرب افطار میکنه این صحیحه، به خاطر محل خلاف خودش بین فقها. اما جماعتی فرمودن از روایات تقیه استفاده میشه که همین قبوله. اما اگر روزه نمیگیره تقیةً، در زمان منصور حضرت صادق صلوات الله علیه پیش منصور عید ثابت شد، حضرت روزشون رو خوردن تقیةً، یعنی روزه نگرفتن. کسی به حضرت گفت عیده؟ فرمودن نه. گفت پس چرا میخوری؟ فرمودن روایت داره لأن افطر یوما من شهر رمضان و اقضیه احب الی من ان یضرب عنقی، که در اونجایی که روزه نگیره تقیةً باید قضا بکنه. این روزه نگرفته، در اونجایی که افطار کرده تقیةً روزه گرفته، فقط قبل از جواز شرعی افطار کرده و عمومات تقیه میگیره.